اگه بهتون بگم من اهل آنلاین شاپینگ نبودم باورتون میشه؟ با 3 تا بچه این همه مشغله زندگی واقعا نمیدونم. البته الان فهمیدم چرا. سایزم رو بلد نیستم. دیروز برای اولین بار از سایت زارا لباس اوردر دادم. AI زارا به من کمک کرد که سایزم رو بتونم تقریبا پیدا کنم و حالا سایزایی که اوردر دادم با توجه به ریکامندیشن های خود AI بود. بریم با هم باکس زارایی که امروز رسیده رو باز کنیم. خیلی خوشگله، خیلی خوش رنگه این پیرن. او مای گاد I love it. امیدوارم اندازم بشه. خیلی قشنگه. جنسش، رنگش فکر میکنم خیلی به چشمام بیاد. خود AI گفت سایز میدیوم ریکامند میکنم. او مای گاد، از این لباسای لینن گشاد خیلی قشنگه. این یکی یه دونه تاپ کوتاه. خود AI گفت من اکسترا اسمال رو برات سجست میکنم. اینم حتما میپوشم. وای این دامنه چه خوشگله. اسمال رو گفت بگیر. نمیدونم بپوشم ببینم چجوریه. خیلی قشنگه. نه کم کم داره خوشم میاد. تا الانش که خیلی خوشم اومده. این دامنه رو من عاشق شدم. یعنی تو سایت دیدم گفتم خدا کنه اینو داشته باشن و سایزم رو داشته باشن. البته سایز اکسترا اسمال رو سجست کرد ولی نداشتن، برای همین اسمالش رو گرفتم. خیلی خوشگله. این خیلی امیدوارم اندازم بشن اینا. اینم سایز اسماله. ببینیم چجوریه. وای خیلی خوشحالم. چقدر خوبه. آنلاین شاپینگ رو فعلا دوست دارم. حالا بریم ببینیم چجوریه. خیلی اینجوری کرده. نه خیلی خوشم نیامد از این. یعنی پرینتش رو خیلی دوست دارم ولی شاید اگه چین کمتری میداشت بهتر بود. بریم بعدی رو امتحان کنیم. بسته نمیشه. خیلی قشنگه. خیلی دوستش دارم. خیلی خوشگله. با چه خنکه. کلا من عاشق لباسای گشادم. قشنگه. بریم بعدی رو ببینیم. نگاه چقدر قشنگه. بریم بعدی رو امتحان کنیم. اینو که خیلی دوست داشتم. این پیرنه رو میخوام با کمک رها بپوشم. خیلی قشنگه ولی فکر نمی کنم من اینو نگه دارم چون خیلی بازه. میکنم پس میدم